اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله. تستر در اسلام، حجاب در اسلام. اسلام بعضی چیزها را امر کرده است و چیزهایی که امر کرده است راه اجرا کردن آن امرها را هم برای ما نیز بیان نموده است. مثلا نماز را گیریم به دست. نماز یکی از امرهای الله است، امرهای اسلام است. امری است که از طرف خداوند برای ما و شما، برای تمام مسلمان ها آمدگی است. و خواندن نماز هم برای ما چطور باید خوانیم، این را هم یعنی که پیامبر صلی الله علیه و سلم نشان داده هستند. در حدیث خود پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند که صلوا کما رأیتمونی اصلی. نماز را آن طور خوانید که چه خیلی که من خوانده ایستادم همان خیل، همان نوع، همان طور باید خوانید. گفته پیامبر صلی الله علیه و سلم چیزی که در آیت مخفی بود، مجمل بود، با حدیث خود آیت را پیامبر صلی الله علیه و سلم تفسیر کردن، بیان کردن، برای ما و شما فهماندند. مثل همین نماز هم تستر و حجاب یکی از امرهای اسلام است، یکی از امرهای الله است. خداوند در قرآن کریم می‌فرماید که یا ایها النبی قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن. یا ایها النبی، ای پیامبر، قل لأزواجك، برای همسران خود، برای همسر خود بفرما، و بناتک، و به دختر خود بفرما، و نساء المؤمنین، به زنهای مؤمنان، انسانایی که مؤمن هستند، ایمان آورده هستند، برای اینها هم بفرما، شرح کن، بیان کن. چرا؟ یدنین علیهن من جلابیبهن، جلبابهایشان را بر خود فرا اندازند، جلبابهای خود را پوشند. در این آیت کلمه جلباب قد جالبی نظر است. کلمه جلباب چی است؟ چه معنا دارد؟ جلباب یک پارچه کلان است که زنها از سر تا پای خود میپوشند. از کلمه جلباب ما باید چی فهمیم؟ یک لباس هست که از سر تا پا زن را میپوشاند و تمام جسم زن را رست میکند. این چی نامیده میشود؟ جلباب نامیده میشود. یعنی که تستر، حجاب زن مسلمان باید این باشد. اما امروز بسیاری از مسلمان ها زیر تاثیر نفس خود هستند، زیر تاثیر هوا و هوس های خود هستند و از این تاثیرات یک قرار گرفتگی هستند. پوشش نمود لباس شرعی را به مد تبدیل داده هستند، به مد تبدیل داده هستند. یک خیل باید پوشم که هم کافرها هم مسلمان ها مرا طعنه نکنند، پس نزنند. هر روز یک نوعی تستر، یک نوعی ماده تستر ایجاد شده ایستاده است. نامش را چی میمانند؟ تستری چی اسلامی. یک تستری ماده نو دختگی هستند، رکلام کردگی هستند، نشر کردگی هستند از تلویزیون، از خبرها، از دیگر جایهایی که پخش شده می شود. یک نمود لباس است و این را چی نام میمانند؟ تستر و تستر اسلامی. یعنی هر چیزی که در آخر یک کلمه اسلامی پیوست شد، در این ترکیب به جای آورده شد، این آیا حلال است؟ یعنی که این آیا شرعی است؟ نه، این یک فریب است. شرط های تستر شرعی، شریعت برای ما تستر را چگونه برای ما ایضاح کرده است، بیان کرده است. ما باید کدام نمود تستر را مهم دانیم، کدام نمود تستر را به خود یک شعار کنیم. بله، یکم شرط تستر، زن باید یک پارچه کلان پوشد، از سر تا پا، از سر تا پا یک پارچه لباس پوشد که تمام بدنش مخفی کند، یعنی رست کند، پوشاند، رست کند. دوم شرط، لباس باید وسیع باشد. اگر هنگامی که لباس تنگ می شود تمام عضو بدن زن و بیرون میبرد. سوم شرط، رنگ لباس باید به طور باشد که پوست بدن زن نباید نموده شود به دیگران. افضل از همه، رنگ افضلتر برای تستر رنگ سیاه است، یا که نزدیک به رنگ سیاه. چهارم شرط این است، نباید زنی که به خارج میبرد عطر دخی، ادیکالون و دیگر چیزهای بویهای خوش نباید استفاده برد. پنجم شرط، رنگ لباسی که پوشید نباید انسانها را جلب کند. ششم شرط، به لباسهای کافران تماما لباس تستری مسلمان زنها نباید مانند باشد و به ماده کافر و به ماده که معاصر هست نباید مانند باشد. پس نگریم که صحابه کرام چخیل میپوشیدند. آیت تستر نازل شد از طرف خداوند بر پیامبر صلی الله علیه و سلم. هنگامی که آیت را شنیدن زنهای مسلمان چطور عمل کردند، حال آنها چخیل بود؟ بعد از نازل شدن آیت زنهای صحابه کرام رضی الله عنهم یک لباس پوشیدند
که گویا زاغ سیاه بر سر این زنها نشسته بود. یعنی که تمام عضوشان، تمام بدنشان از سر تا پا سیاه بود، کاملا سیاه بود. امروز باشد آدمان نوع پوشش رو مسخره میکنند، نوع این پوشش رو، لباس وسیع و لباس سیاه و تمام بدنتون رو میپوشد، مخفی میکند، درست میکند. آدمان مسخره میکنند، پس میزنند. این نشانه بی ایمانگی یا که این نشانه است که انسان ها از دین دور هستند. اگر این مسخره کسی بیدین کند، تمام بیدین است. لیکن این مسخره یک هم خود را مسلمان میشمارد و این مسخره را میکند، این جاهل است، جاهل دین است، جاهل است. پس این را ما باید آموزیم. چرا دشمنان دین به همین نقاب و به همین تستر، به همین حجاب، به همین چارچف مخالفت میکنند؟ زیرا تستر، حجاب حقیقی، حجاب محض همین است. حجابی که در نزد الله، در نزد پیامبر مقبول است، پذیرفته شدگی است، همین است. پس یک سوال دیگر میباید که آیا مردها هم تستر دارند؟ بله، مردها هم تستر دارند. باید مردها هم همان طور باید پوشند که عضوهایشان گشاده، عیان بیان نباشد، عضوهایشان ننماید، عضوهایشان باید مخفی روز باشد. مردها هم تستر دارند. خلاصه تستر شرطهای خود را دارد. از سر تا پا باید مخفی باشد، باید وسیع باشد و با لباس کافران تماما مانند نباید باشد. تستری که خطا است، تستر ماده تماما خطا است. تستری که با عطر، با بویهای خوش پوشیده میشد، این تماما خطا است. الحمدلله.